امتحانش میارزد. هرچند راه حلی که پیدا نکرده ای، ولی خب به هر حال. آقا چرا معطلی؟ منتظری که باز شب فرا برسد و زجر طولانی ما دوباره شروع شود؟ بله قربان، یعنی نه قربان. وحزی یادت باشد ما سر حرف خود من هستیم، پالان و اولاغ و اون داستانه. بله قربان فهمیدم، فعلا با اجازه. جناب وزیر، جناب وزیر، سب کنید قربان. کاری داشتید؟ زود، پای جانمان در میان است. او، میخواستم بگویم که اگر کمکی از دست ما برمیاد که از این رنج رهایی یابیم، بفرمایید که کمکی کنیم که از این رنج رهایی یابیم. خیلی خوب، جارچیان بلاد دیگر ابلاغ کن، قصر حکومتی به کسی نیاز دارد که تعبیر خواب بلد باشد. اطاعت قربان؟ اشتدا میکن؟ راستی، این فرده باید خود را تا غروب به اینجا برساند. حالا برو، برو وقت رو تلف نکن. اطاعت مجدد؟ یا خدا. وزیر همیشه از دیدن سلطان بانو جا میخوره، البته قدری هم میترسه، چون اون میدونه که زن حاکم زن قوی و قلدریه. حتی خود حاکم هم از اون حساب میبره. اگر حاکم برای همه حاکمه، برای اون فقط یک شوهره، اونم از نوع توسری خورش. اما دختر حاکم بسیار مهربون و باباییه، حاکم هم اونو زیاد دوستش داره. دختر حاکم بیشتر دوست داره نزدیک پدرش باشه، ولی چاره چیه؟ مادر قوی تره. پسر حاکم، یا به قول مادرش حاکم کوچک، که این حرف همیشه وزیر رو عصبانی میکنه، چون وزیر خودش رو حاکم آینده میدونه و اونو رقیب خودش. پسر حاکم بسیار خودخواه و ناز پرورده و عین باباش شکموست، عزیز مادره و امید و آرزوی اون. اون هر کاری بکنه مادر حامی اونه و کسی جرأت حرف زدن نداره. سلام بنده بر بانوی بزرگ و زیبا. اون کجاست؟ کی؟ برکت برکت. اجازه بدهید، حاکم خستند. سلطان بانو، سلطان بانو. ایالت بارو، زنم کجاست؟ بچم کجاست؟ من اینجام دیگه هستم. خیلی خوب، کجا رو داری که بری؟ پس حالا اعترافم میکنی برا من؟ زود باش بگو کجا رفته بودی، زود باش جواب سوال منو بده، وگرنه میزنم دو خونت میکنم. به من بگو کجا رفته بودی. وزیر اعظم وارد می شود. ما شما را به اینجا خوانده ایم تا خواب حاکم بزرگ را تعبیر کنید، خوابی که آسایش را از چشمان حاکم بزرگ من ربوده است. ساکت. و او را ضعیف و بیمار کرده است. حال این مسئولیت خطیر و بزرگ بر عهده شماست تا این رنج را از دوش حاکم عزیزمان بردارید. ای وزیر اعظم، آیا می فرمایید حاکم بزرگ چه خوابی دیدند؟ کابوس. حاکم بزرگ کابوس می بیند.
خب ای چه کابوسی قربان؟ ما خود البته چیز زیادی نمیدانیم، ولی این توهمات نوعی ترس در دل حاکم به وجود آورده که هرگز نمیخواهند در اتاقشان تنها باشند. احتمالاً حاکم از چیزی میترسد. آیا در این مورد با شما صحبتی نکردن؟ ترس؟ حاکم ما در شجاعت شهره عالمند، حال چه بیدار باشند و چه در خواب. نکند حاکم شبها تام زیاد میخورند و این کار خوابهای پریشان به ذهنشان میآورد. چندین روز است حاکم عزیز ما غذای درست حسابی تناول نفرمودند، ولی همچنان این کابوس ها دست بردار نیستند. بالاخره ما که باید بدانیم جناب حاکم چه خوابی میبینند و بعد بتوانیم با استفاده از علومی که داریم خواب را تعبیر کنیم. اینقدر فریاد نکش، گوش ما کر شد. البته حق با توست، ولی با همه شما هستم. یادتان باشد اینها اسرار حکومتی هستند و نباید از این قصر بیرون بروند، و الا سر کارتون با اون هست. ما رو میگن وقتی که جناب حاکم میخوابند همیشه یک خواب میبینند. همیشه یک خواب؟ بله، ایشان در خواب همیشه وارد یک جنگل میشود و بعد از خواب کجا میروی حیوان؟ کجا میروی؟ چنین است که هر شب همین خواب تکرار می شود. خب بگویید، حرف بزنید، تعبیرش کنید. چه بگویم؟ می تواند اون تو شد شدنم اشتباه می کنم. چرا با یک دیگر حرف میزنید؟ با من ذلیل مرده حرف بزنید. بنالی دیگر، چه مرگتان شده؟ جناب وزیر، شاید تعبیر ما درست نباشد، ولی این خواب تعبیر خوبی ندارد. تعبیر خوبی ندارد؟ خب معلوم است که تعبیر خوبی ندارد. پس شما میدانید؟ خب البته. پس چرا از ما کمک گرفتید؟ خب برای اینکه خواب را تعبیر کنید دیگر. شما که میفرمایید میدانید. چه چیز را میدانم؟ تعبیر همین خواب دیگه. خب اگر میدانستم که دیگر از شما نمیخواستم خواب حاکم را تعبیر کنید. این گونه نمی شود. نگهبانان، بسیار خوب می گویم، این نشانه پایان است. نشانه پایان؟ عمر حاکم دراز باد. عمر حاکم دراز باد. نشانه پایان؟ عمر حاکم دراز باد؟ یعنی منظور شما این است که یعنی حاکم رفتنیست؟ پس حاکم رفتنیست، هیچ مصیبتی بود؟
مطمئنم که امشب همه چیز به خیر و خوشی تمام می شود. جناب وزیر بالاخره یک راه حلی پیدا خواهند کرد. به هر حال بهتر است که یک راهی پیدا کند، چون سرنوشت شما هم دست کمی از او نخواهد داشت. نفهمید قربان، مثل روز بر من روشن است که ایشان موفق می شوند. هیچ مشکلی نیست، آرام باشید، آرام باشید. مطمئنم. یک آینه به من بدهید که چندین روز است که قیافه خود من را ندیده ایم. ببینیم چه شده. این چه قیافه هیست؟ پس این وزیر کدام گلی رفته است؟ وزیر! حال چگونه به تنهایی این مسئله را به حاکم بگویم؟ با این حال و روزی که او دارد حتما سرم را از دست خواهم داد. خدایا چه کنم؟ ای قربانتان گردم، شما باید صبور باشید. صبور باشم؟ آخر تا چه وزیر؟ ما داریم از بیخوابی میمیریم. بله؟ بله و بله، یک بلا نسبتی چیزی؟ بله، دور از جون شما قربان. پس این گونه که مشخص است، نتوانسته ای راهی بلای رهایی ما از این کابوس های چبانه پیدا کنی، نه؟ ای قربان، خوابگزاران؟ نه؟ خوابگزاران؟ خوابگزاران چیه؟ آنها راهی نیافتند. آنها راهی نیافتند؟ نیافتند. نیافتند؟ نه قربان، راهی نیافتند. نه؟ یافتند؟ نه قربان. میگویم که یافته اند. نه یافته اند. جلالت برا بگیرید و بکشید. بلم کن، نره خول. نه حال چگونه واقعیت را به حاکم بگویم؟ او حتما مرا خواهد کشت. اما نه، این کابوس ها بالاخره حاکم را از پا در خواهد آورد و بعد از ایشان صدارت به من خواهد رسید. من این فرصت را نباید از دست بدهم. بهتر است خود خوابگزاران موضوع را به حاکم بگویند. این بهتر است.